که از این علمای دعوتگر برادر از این هرات ما شما رفته بود به کابل، باز ما رفتیم خانه متوکل رفتیم. الله رب العالمین شهادت رو قبول بکنه. خانه متوکل که میگه ما رفتیم، باز تا نیمه های شب خود از شیخ صحبت کردیم. بسیار میگو زندگی عادی، بسیار زندگی ساده، بسیار شکسته، بسیار متواضع. وقتی که با این میششتی نشسته باشیم خودت، وقتی که با این نشست میکردی یاد آدم از علمای سلف میاد. هیچ چیز در نزد حضور غیر از سنت مطرح نبود. مگه وقتی که تا ساعتهای 10 که نشستیم، باز میگه یا آمد و از ما معذرت خواهید که شما از هرات آمدیم، باز مهمان هم هستیم. هیچ چیز در داخل خانه برای خوردن وجود نداره که من برای شما بیارم، باز برای شما مهمانان تقدیم میکنم. در خانه ما نان برای خوردن وجود و طفلک ها و زن ها و بچه ها امشب گرسنه خواهد شد. الله رب العالمین این علما در بین از این امت حجت قرار داده. اینا را الله رب العالمین دلیل قرار